پای شکنجه می شدم لایه لایه رنده. من اصلا همو دوست نداشتم هرگز، من جنگیدم و روح نداشتم بعدش. حالا شکایت از خدا تو توانم هستش، اونقدر بد دیدم که تو مرامم مرگه. من همه مهره های بدنمو دادم و هوای همه گشنه های جهنمو دارم. وقتی بسته بودم بدنم و ساعت، ایمان داشتم به وطنم و راهم. وقتی نگهبان از اتاق رفت، رفیقم اومد و جریقم و باز کرد. داشتیم از ساختمون میدویدیم بیرون که یه دفعه یکیمون داد زد. ای کاش بین تموم کشورها پل بذارن، تو مرزها به جای مین و بم گل بکارن. من یه کاشفوی امیدوار کنه کارم که در اعماق تاریکیام کل بدارم. جای این که نفت و پول همو بدوشیم، جای این که بخندیم و خونه همو بنوشیم، به جای این که کف گوره همو بدوزیم، کاش حلش کنیم و روی همو ببوسیم. این عبارت و هر کی مرد میدونه بدونه که مقصر اصلی پشت صحنه پنهونه.